ماشین 3 دور خودش چرخ. خب اینا عقربه ساعت. مرداد پیکان منو سوار شدی؟ پیکانو سوار شد. سعید تو چند وقت استانبول بودی؟ خب من فقط تو فرودگاهش بودم. اصلا تو شهر نیومد بود. بعد یکی از صندلی‌ها رو به من نشون داد، گفت استند آپ پلیز. یکی از اون اومد اصلا لیستا رو پاره کرد، شلوغ شد. صف به هم ریخت بعد 3 ساعت. دوست داشتم وقتی مخاطب کتابو میخونه از تمام غم‌ها دور باشه. چند روزی همه شوخی خیال شه. مجموعه آب نبات‌ها چیزی حدود 200,000 نسخه منتشر شد. اینو بگم خیلی ازت بدم میومد. هر سال که تو رو میدیدم توی اختتامیه، ای وای باز عبدالله اومد و برنده ها رو اعلام میکرد عبدالله مقتلی. دوستان من سلام، حالتون چطور؟ امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز من اومدم میدون تقسیم یا تاکسیم، انواع مدل ها همون تقسیمه دیگه، تقسیم عربیه که با لهجه ترکی تاکسیم میگن. به هر حال اومدم اینجا تا یکی از دوستان خودم رو ببینم. کدوم دوستم؟ یکی از معروفترین و محبوبترین نویسنده های ایرانی که کتابش چاپ‌های بسیار زیاد، چند سالی هستش که ندیدمش. مهرداد صدقی، نویسنده کتاب‌های آبنبات هلدار و یعنی کتاب‌های آبنبات‌ها، آبنبات پسته‌ای و آبنبات لیمویی جدیده است. یه سری کتاب‌های آبنبات داره که بسیار شیرینه و واقعا مثل آبنبات خوشمزه است. امروز مهرداد اومده ترکیه و تو میدان تقسیم ما با هم قرار گذاشتیم که همدیگر رو ببینیم و یه مقدار صحبت بکنیم. حالا اگر تونستیم و فرصت شد یه فیلمی هم من بتونم بگیرم که شما عزیزانم با مهرداد جان صدقی آشنا بشید. یکی از بهترین نویسنده‌های ایرانی، اونم نویسنده جوان ایرانی. رسیدیم میشه آقا مهرداد صدقی، نویسنده کاردرست، دوست عزیز من. خیلی سال بود ندیده بودمش. آقا مهرداد چند سال هم دیگه ندیده بودیم؟ خیلی سال که گفتی. خیلی سال خوب اومدی. دقیقاً چند سال. آره 94 نه 90 توی نمایشگاه اومدی که کتاب. آره بعد درسته. پس ما تو 94 هم دیگه، خب 94 هم باز تا همین الان هم خودش 6 7 سال میشه. 6 7 سالی هستش، ولی فکر می‌کردم خیلی بیشتر هستش. و آقا مهرداد صدقی نویسنده کتاب‌های آبنبات، کتاب‌های شیرین آبنبات. واقعا بچه‌های نوجوان ایرانی فوق‌العاده با کتاب‌های آبنبات ارتباط برقرار کردن و اینو ببین مهرداد جان، بحث تعارف و اینا نیست، اینو واقعا میگم. نگار خوب اون موقع کلاس هفتم اینا بود دیگه و دوستانش این کتاب‌های آبنبات رو میخوندن دیگه. اونا که مثلا نمیگن که حالا مثلا دوست بابای منو بخونم، واقعا اگه خوشش بیاد بلند میخندیدن. من قشنگ یادمه کتاب میخوندم بعد یه دفعه بلند میخندیدن و اینجوری شده بود که دیگه اینا اصلا به قولی خیلی مشتاق بودن که این آبنبات‌ها ادامه پیدا بکنه و بعدم ادامه هم پیدا کرد. یه سگانه نوشت، بعد الان شد چندگانه دیگه. من یه سگانه داشتم همونطور که گفتی، مجموعه آبنبات‌ها، آبنبات هلدار، پسته‌ای و دارچینی. اولا چرا اسمش آبنبات بود؟ سوغات فرهنگی، در واقع می‌خواستم شهرمون بوجنورد باشه. آقا سوغات فرهنگی. آره. و یکی اینکه شیرینی کتاب‌ها برام خیلی مهم بود، یعنی کام مخاطب شیرین بشه. دوست داشتم وقتی مخاطب کتابو میخونه از تمام غم‌ها دور باشه. چند روزی همه شوخی خیال شه و از ضمیر و زمان کنده بشه، بره توی لحظه‌های خوب. همون حسی که آدم از دیدن سریال فرندز داره. و برای همین چون شیرینی کام مخاطب برام مهم بود، اسم آبنبات‌ها رو به خاطر اینکه داستان در موقعیت جغرافی بوجنورد رخ میده گذاشتم آبنبات. 3 تاش در اومده بود که من اون 3 تا رو مطمئن بودم که نگار خانم شما خونده. بله. و وقتی داشتم می اومدم اینجا با خودم 2 جلد دیگر رو که تو سالهای بعد نوشتم براش آوردم. دست شما درد نکنه. ببین خیلی خوشحال میکنی نگار رو خیلی خوشحال میکنی، مخصوصا که نگار 1-2 ماه دیگه اصلا از اینجا هم میره و خب دیگه ما خودمون هم دستمون کمتر بهش میرسه و این کتابا رو الان بهش بدیم کلی کیف میکنه. آبنبات نارگیریه، این 4مین جلد اون مجموع میشه. بله. و بعدی میشه
آب نبات نبات ماهگیری. این چاپ 18 همه کتابه. تازه داره. آب نبات لیمویی چاپ جدید، کتاب جدیده. هلدار فکر میکنم الان به چاپ 41 رسیده. پسته‌ای مثلا 32 اگه اشتباه نکنم. بعد دارچینی اونم فکر میکنم 25 6 و نارگیلی هم 21 و 22. آره ما اینا رو دیگه البته چاپ هفتمش به چاپ هفتمش رسیده تو همین زمان کوتاه. اینا تیراژاشون جوری بوده که در مجموع تا الان مجموع آب نبات‌ها چیزی بوده 200,000 نسخه منتشر شده. حالا اون نسخه های الکترونیک و صوتی اینا رو هم بخوایم حساب کنیم بیشتر میشه و اون کتاب های دیگه هم حالا مجموعه دومین نشان مردی، آخرین نشان مردی و چند تا کتاب طنز دیگه هم دارم در مجموع فکر میکنم اولوش 300,000 نسخه تا الان فروش رفته باشه. خاطرات یک جنین هم داشتی؟ آره خاطرات یک جنین دارم، خاطرات آره مغز نوشته یک نوزاد دارم، تعلیمات غیر اجتماعی دارم. آره دقیقاً. آره یک مدل دیگه تعلیمات اجتماعی یاد میدم به بقیه. و چیزی که برام مهمه اینه که وقتی مخاطب کتابی از من دو دستش هست با خیال راحت کتاب بخونه و یک چند روزی از همین مشکلات دور بشه. کتاب من مشکلاتشون رو حل نمی‌کنه ولی باعث میشه که به مشکلات فکر نکنه. حالا شاید دوستان بپرسن که من و مهرداد چطور با هم دوست شدیم و آشنا شدیم. یه دوره‌ای بود اینو بگم خیلی ازت بدم میومد. چرا باور کن چون هر جشنواری که بودیم تو برنده میشد، تو یک بخش مشترک بودی تو داستان کوتاه. هر سال که تو رو میدیدم توی اختتامیه ای وای باز عبدالله اومد و برنده ها رو اعلام میکرد عبدالله مقتلی. بعدش دیگه اون کم کم تو جشنواره‌ها با هم اومدیم بالا و من اصلا رفتم تو مسیر داستان بلند. الان داستان کوتاه رو رها کردم. نکنه مسیر تو بود. این بود بگیرینش. خاطر از به این خاطر بود اصلا رفتی سمت رمان. آره نه زمین بازی من داستان کوتاه طنز نبود. من شوخی کردم که گفت ازش بده. من عاشق رفیقامم و اتفاقا حالا این توصیه رو همیشه به همه بچه‌هایی که تو فضاهای هنری و ادبی کار میکنن حتما این توصیه رو میکنم بهشون که سعی کنید رقیباتون قوی باشن و به رقیباتون احترام بذارید. این باعث میشه که شما رشد کنید. اگر این بازی رو رعایت نکنید، حسادت کنید یا بخواید طرف رو پایین بیارید، این باعث میشه هیچ وقت رشد نکنید و تمام فکر و ذهن شما میشه یک تخریب دیگران، دو حسادت و سه اون نفرتی که حالا شوخی کردم و اتفاقا وقتی به اون رویداد ادبی و هنری فکر میکنه همیشه آزرده میشید. پیروزم که بشید. ببینید این مسابقه مثلا گلادیاتورها نیست که یک برنده داشته باشه یک بازنده. به تعداد اثرهای انگشت ماها همه نویسنده و هنرمندا باید اثر خلق بشه. اثر که من می‌نویسم و اثر که عبدالله می‌نویسه از دو جهان متفاوت روایت میشن. بنابراین هیچ کدوم ما جای اونی که تعیین نکردیم. رقابت ادبی و مثل کنکور در نظر نگیر که اگه یکی رتبه یک شد اون یکی میشه رتبه دو. مثل مسابقه دو در نظر نگیر که اگه اون اول شد من بشم دو. نهایتاً خیلی لطف کنیم دو نفر مشترک اول. نه ما اومدیم چیزی رو که قراره بنویسیم رو بنویسیم و باید به دیگران هدیه بدیم، به مخاطبمون هدیه بدیم. حالا آقای ایکس از یک منظر، خانم ایکس از یک منظر و هر کدوم جهانهای خودمون رو روایت میکنیم. عزیز دلم حالا بذار بچرخم بعد با هم صحبت کنیم. 85 بود که اولین جشنواره طنز مکتوب ایران فکر میکنم برگزار شد. یه دونه 79 بود که اولین جشنواره طنز دانشجویی بود. بله 84 هم طنز و کاریکاتور بم برگزار شد. بله درسته. 85 آره اومد تو تهران بود. آره تو تهران بود. یه دونه بین‌المللی هم برگزار کردن سال 82. دقیقاً درسته. بین‌المللی کنم سال 85 رو به اسم سومین جشنواره طنز مکتوب معرفی نه اصلا جایزه که نوشته همون اولین نوشتن. اولین نوشتن اولین جشنواره، چون من به قول جایزه‌شو بقیه روایت‌ها سندیاتش هست. فقط این فکر کنم شما هم توی بخش داستان اونجا جایزه گرفتید. 85 من توی اختتامیه‌اش یادم نمیاد. من نصرش اول شدم.
دیگه شرمنده دیگه. نه آره تو یکی از اینا من یادمه که اونجا مقام نیاوردم ولی یک تخلفی مثل که اتفاق افتاده بود. داستان بود. پس آره درسته. بعد من برگشتم شهرمون زنگ زدن که آقا بیا شما مقام آوردی. دوپینگ کرده بود. فقط ضد حالو خواستی بزنی. دوپینگ کرده بودن، نفر اول دوپینگ کرده بود. آره یه ماجرایی پیش اومد که یه بنده خدای داستان خودش نبود، فرستاده بود، بعد معلوم شد که داستان مال خودش نیست و توی بخش داستان اون آقا که اول شده بود حذف شد، اومد پایین و آقا مهرداد و دوستای دیگه هم بالاخره اومدن. آره اون دو نفر دیگه هم اگه حذف می‌شدن من اول می‌تونستم اول بشم. اونجا من تو بخش نصب بودم. آره ما اون سری بخش نصب بودم. بعد سال دیگه سال 86ش بود که بازم من تو بخش نصب اول شدم. من یه مدت اونقدر تو جشنواره جایزه نمی‌گرفتم که دیگه اختتامیه نمی‌اومدم. خب بعد هر کدومی که نمی‌اومدم جایزه می‌گرفتم. کلی جایزه گرفته دوستان. اصلا اینجوری فکر نکنید که جایزه بالا داره شوخی میکنه. اینقدر جایزه گرفته ها. فقط میدونستم خودم باشم نمیگیرم. اگر نباشم میگیرم. بعد مثلا به علیرضا لبش میگفتم برو جایزه منو بگیر. به فاضل ترکی هم میگفتم جایزه منو بگیر. آره ما جایزه ها رو حالا سال 86 اتفاق بامزه ای افتاد. اگه یادت باشه اون سرمایه تهران شد. آره که ما هتل بودیم، خود ما که تهران هم بودیم اومده بودیم هتل پیش دوستا، همه دور هم بودیم و 4 روز تو هتل بودیم. روز 4م که جایزه هامون رو دادم قشنگ یادم 5 تا سکه هم داده بودن، من گذاشتم جیبم. اومدم بیرون دیدم چهارراه کالج تهران 2 تا دونه ماشین پیدا نمیشه. یعنی اصلا ماشین وجود نداشت و اون شب من با یه بیچارگی، برف تو زانو بودش، با یه بیچارگی رسیدم خونه. خیلی سخت با بود. قطار برمیگشتم مشهد. بعد ببین اصلا اتوبوس و اینا که پیدا نمیشد. من گفتم همه مردم الان هجوم میارن مثلا با قطار بیان. قطار خوبی هم گرفته بودم. بعد رفتم توی کوپه، خیلی هم خسته بودم، میخواستم بخوابم. بعد همش گفتن الان بقیه مسافران میاد. حالا این ایستگاه نه ایستگاه بعدی هیچکی نیومد. نه هیچکی نیومد. تا خود مشهد من نتونستم بخوابم، از تهران تا مشهد همش یکی میاد. الان یکی میاد. امکان نداره که وقتی بلیط گیر نمیاد، از بلیط گیر نمیومد اصلا. ولی نکته جالبش اینه که مسافر اصلا نرسیده بودن به قطار. مسافرا نرسیده بودن. بله به اسمشون بود. میگم من اون روزی که ما اومدیم بیرون از چهارراه کالج تا میدون انقلاب، وقتی ما پیاده رفتیم انگار توی روستا داشتیم راه میرفتیم، ماشین پیدا نمیشد. ما پیاده رفتیم تا برسیم یه جایی که یه دونه تاکسی پیدا کنیم که برسیم دم نزدیک خونه خودمون. و چند تا از دوستای شهرستان دیگه که با هواپیما چیز کردن 3-4-5 روز تو هتل زمینگیر شدن. یعنی اصلا هواپیما وجود نداشت. یه سال عجیب غریبی بود سال 86. من قشنگ یادمه من سال 87 دیگه آخرین جشنواره‌ای بود که شرکت کردم. من 86 یه جشنواره دیگه هم شرکت کردم. این جشنواره‌ای که برف بارید من اونجا جایزه نگرفتم. آها. ولی نیروزا جایزه گرفتم. مال جشنواره طنز تهران بود. طنز تهران اونجا منم جایزه گرفتم. اونجا من خودم توی اختتامیه نبودم. طنز تهران 2 بار برگزار شد. بله 2 بار. تو اولین دورش اتفاقا جایزه‌ش هم بد نبود. 8 تا سکه بود. خوب بود اون چیز. ولی تو فیلمش که اگر یه وقت جایی دستتون رسید نگاه کنید، اون وقتی دارن اسامی اعلام میکنن من نبودم. چون باز گفتم مطمئن بودم که مقام نمیارم، نرفتم و دقیقاً همون موقع من استانبول بودم. اومده بودی استانبول؟ آره اومده استانبول. میدونستم مقام نمیارم. هزینه استانبول جور شد. وقتی برگشتم جور شد. میتونستم باز دور برگردم. یه بار دیگه بیای بشه. ولی اونم تجربه جالب بود استانبول اومدنه، چون من میخواستم برم یزد. یه صف طولانی برای قطار بود و تا نوبت من رسید یه نفر اومد گفت آقا چه خبره این چیز. من یه ساعت صف وایسادم، چرا صف جلو نمیاد؟ همه باید لیست می‌نوشتم. خب من 3 ساعت بود که رسیده بودم به اول نوبت شما. آره نوبت جلویی من با یکی بحث شد و یکی از اون اومد اصلا لیستا رو پاره کرد، شلوغ شد. صف به هم ریخت بعد 3 ساعت. بعد اینقدر عصبانی شدم گفتم من دیگه سفر داخلی نباید برم، سفر خارجی. بعد اینجوری شده استانبول بدون هیچ گونه آمادگی با اتوبوس و قطار ترکیب از اینا اومد. کلش مثلا یه هفته طول نکشید که من استانبول بودم. بعد ببین نه میدونستم که کجا باید برم، کجا بیام،
اصلا نمیدونستم استانبول منطقه آسیایی داره، اروپایی داره، هیچی نمیدونستم. بعد ترکی اصلا بلد نبودم. از ترکی فقط 2 کلمه چی بلد بودی؟ بش و قارداش. حالا چرا بش و قارداش بلد؟ یه محلیه تو بوجنورد به اسم بش قارداش. محله اگه مثلا آلتگارداش بود، مکان‌های دیدنیه. اگه آلتگارداش بود آلت رو یاد می‌گرفت. اون مثلا بهش میشه 5، اونم قارداشم برادر. بعد عدد که اصلا هیچی، تعطیل بودم و اون موقع هم کسایی که انگلیسی زبان بلد بودن اونم کم بود. همین الان هم کمه. نکته جالبش اینه که مثلا بلد انگلیسی سوال میپرسیدم بعد یارو جواب میداد نمیفهمیدم. جواب یارو نمیداد. در سوال مشکل نداشتم، فقط یه جور سوالو میگفتم. بعد یه جا فقط یادم رفتم یه رستوران، بعد اون البته فکر کنم تو آنکارام رفتم که مثلا چند روز دنبال این بودم که لااقل با یک انگلیسی صحبت کنم، خیلی کم بود و رفتم وارد یه رستوران شدم، میگه ویلکام، او بلده آفرین. بعد منم بهش سلام دادم انگلیسی و بعد یکی از صندلی‌ها رو به من نشون داد، گفت استند اپ پلیز. گفتم این انگلیسیش صندلی نشون داد که استند اپ پلیز. هیچی. بعد کلا چون کلمه 5 رو بلد بودم، شاید دنبال استندآپ کمدی بوده. این چون کلمه 5 رو بلد بودم، مثلا یه چیزی می‌خواستم حساب کنم حتما باید به 5 روندش می‌کردم. اول میومد 5 بعد میگفتش 5 رو میگفتم حالا مثلا بالاتر یا پایین‌تر از 5 مثلا اینجوری. بعد اتاق هتل مثلا عدد و اینا که مشخص بود، هر چیزی که مربوط به عدد بود باید بر مبنای 5 بالا پایینش می‌کردم. اون موقع اینترنت و اینا هم نبود. خب ولی یه رفیقی داشتم این خیلی کارش خوب بود، با موبایل یک ساعت به این زنگ می‌زدم، این استانبول اینه کف دستش میشنم. اون زنگ می‌زدم مثلا الان من توی معلم کجا باید برم، اون میگه مثلا باید بری فلان جا، برو جلو. چقدر این گوگل مپ من بود، چقدر من پول تلفن دادم. بعد یه روز احساس کردم که یه چیزی، حالا یه خورده استانبولی یاد گرفتم، احساس کردم یه چیزی با این اطلاعات نمیخونه. اسمش هم سعید بود. گفتم سعید تو چند وقت استانبول بودی؟ گفت من فقط تو فرودگاهش بودم. اصلا تو شهر نیومد بود. یعنی یه سفر ترانزیت 2 ساعت تو فرودگاه بود. وارد شهر نشده بودم. به اندازه پول پرواز چیز داده بودم. هزینه رومین داده بودم. 8 سکه رفت پول رومین. وای خدای من. سعید الان مثلا فلان جا، حالا باید کجا برم؟ فکر مثلا میرم یه نقشه چیز می‌کرد از این کاغذی‌ها، مثلا میرم کتابخونه دانشگاه مثلا. ولی چه معرفتی داشته، میشه جواب میداده. گفته بالاخره مهرداد زنگ زده من باید جواب بدم. الان واقعا گوگل مپ نعمتیه. آره الان خب خیلی راحت شده، چقدر انگیزه زیاد. ولی واقعا من اون موقع تو اون دوران یکی از شیرینی‌های زندگیم همین جشنواره‌هایی بود که بچه‌ها از همه ایران می اومدن جمع می‌شدن. اصلا این یه لذتی داشت. من به زور می اومدیم، بعضی وقتا قایمکی می اومدیم، چون ما تهرانی‌ها رو هتل را نمیدادن دیگه. تهرانی باید میرفت تو خونه خودش، بعد ما قایمکی میرفتیم تو اتاقای اینا خودمون رو میچپوندیم. یعنی مثلا از این زیر میرا میرفتیم لابی نبینه، بعد شب میموندیم مثلا تا صبح صحبت میکردیم. واقعا تا چقدر لذت بخش بود. عین کارگاه آموزشی بود. مرحوم محمد علی علومی بود. خدا رحمت کنه استاد. منوچهر احترامی میومد. بعضی وقتا شرایطی میشد تو جشنواره ابوالفضل ضریری خودش هم میومد. بعد بچه‌ها همه ابوالفضل ضریری خیلی دوست داشتن. خیلی وقتا میرفتیم خونه ابوالفضل. آره اینا استادای ما بودن. ابوالفضل ضریری نزدیک صبح مثلا خونه ابوالفضل ضریری بودم، براش کارامو میخوندم. بعد الان که نگاه میکنم خیلی مرد بزرگواری بوده. من نهایتاً 4-5 تا داستان کوتاه طنز نوشتم، اون خونده. بعد مثلا پذیرفته بود که من برم خونهش تا صبح برای من صحبت میکرد. عین مثلا این کارگاه. بله. در نظر یک کلاس کاملا اختصاصی. بله. واقعا ما از این وقتا حتی آنلاین هم برای دیگران نمیذاریم. یکی بگه مثلا راهنمایی کن، سری میزنیم هزینه در دایرکت. هزینه در دایرکت. آره خدا رحمت کنه. آقای احترامی هم همینطور بود. آقای احترامی هم محل کارم با خونهشون خیلی نزدیک بود، خیابون پیروزی. آقای احترامی هم خدا بیامرز شاعر حسنی نگوی دسته گل، معروف ترین شعر کودک ایران، اونم نیرو هوایی بود و من هر وقت میخواستم میرفتم خونهشون میموندم و صحبت میکردم و کلی بهمون
راهنمایی میکرد. خدا رحمت کنه. خیلی به این برامون خیلی برامون افتخاره ها. یعنی مثلا من امروز دارم به خودم فکر می‌کنم من قیصر امینپور رو دیدم، شاگردش بودم چند سال. منوچهر احترامی، ابوالفضل ضروری، واقعا مثل اینا. عمران صلاحی خدا بیامرز، خب حالا یه فرصت کمی شد، یعنی عمران خب زود از دنیا رفت و اینا واقعا لذت بخش بود. خودمونم که دور هم بودیم تو هتل و اینا میشستیم شعر میخوندیم، بعضی وقتا اون شعرهایی که نمیشد دیگه مثلا بخونی و اینا، بعد تو دور همیامون میخوندیم و شبای خیلی قشنگی بود. این اتفاقات خیلی باحال بود و من مرداد جان همونجا با هم دوست شدیم، با دوستایی که از شهرهای مختلف و دیگه داره الان 20 گذشت دیگه. ما از 79 اینا با هم آشنا شدیم، دوست شدیم، الان 1403 24 سال. خیلیاشون تو حوزه‌های مختلف ادبی و هنری جایگاهی پیدا کردن. مثلا یادمه که سال 82 علی مردانی با اون نمایش آره اصلا خود محسن نامجو محسن نامجو اصلا توی این جلسات ما میاد دیگه. دقیقاً اولین بار محسن نامجو آورده بودش که دقیقاً چند وقت اصلا اومد. بعد اون تو اون جشنواره اون اختتامیه که اومده بود اونجا تازه اومد اجرای اصلی کرد، وگرنه قبلش توی در حلقه رندان هی می اومد یه ساز دستش بود، یه بچه مثلا از تربت جان اومده بود و دانشجو بود میخوند. اینم بگم شاید براتون جالب باشه، سال 79 که جشنواره طنز دانشجو بود تو حوزه هنری داورش مثلا چیز بود ابراهیم نووی بود، برگزار کنندش چیز بود ابوالفضل ضروری بود دیگه، مثلا اون تیم برگزاری شهرام شکیبا اینا یادم بودن. و تو سال 82 یادم جزء داور داستان مثلا هوشنگ مرادی کرمانی بود. بله. جلال سمیع اونجا بله. و تو این سالها ما کسایی رو میدیدیم که میدونستیم اگر همینطور ادامه بدیم در کنار اونها میتونیم جزء حالا فعالین ادبی باشیم که یه آینده‌ای برای خودشون متصورن، یعنی واقعا بی هدف نبودیم و با پوست کلفتی ادامه دادیم دیگه. آره واقعا این پوست کلفتی رو خوب اومدیم و البته واقعا لذت بردیم این که پیش همدیگه بودیم. و اینم بگم مرداد ما هم سن و سالایی که بچه‌ای که بودیم با هم، بیشترمون رو نمیخوام بگم که مثلا ولی بیشترمون آدم‌هایی بودیم که همدیگه رو واقعا صادقانه دوست داشتیم، حسادت و اینا نداشتیم. خیلی لذت. آره این خیلی خوب بود. اگر مثلا روحیه هامون اینجوری نبود هیچ وقت خیلی اتفاقات نمیافتاد. این حس رو هم برات بگم که چون هممون شرایطمون مثل هم دیگه بود. آره اون در واقع جشنواره‌ای که من جایزه میگرفتم درست خوشحال میشدم، ولی میدونستم که الان دیگه رفیقم جایزه نگرفت. دقیقاً درسته. یه حس چیز داشتم دیگه، حس شاید بگم شرم نابجایی بوده، ولی واقعا میگفتم کاش مثلا شرایطی میشد که همه میتونستیم خوشحال باشیم. آره. مرداد پیکان منو سوار شدی؟ پیکانو سوار شدم. پیکانو سوار شده. یه شب آره تو همون زمستون بودش که با هم رفتیم. آره. یه گشتی زدیم. یه پیکان داشتم و یادش پیکان کولر داشت. البته کولرش به دردی نمیخورد اون موقع چون زمستون بود. ما چیز بودیم سردم بود و منم رانندگیم خیلی هم خوب نبود و میرفتیم میگشتیم، شبا میرفتیم با این پیکانه یه گشتی میزدیم با دوستان. یادشه من 13-14 تا ماشین بعد از اون عوض کردم. من یه رفیقی داشتم اولین بار تعلیم رانندگی ما با هم رفتیم. خب آها. بعد دوتامون خیلی همدیگر مسخره میکردیم. خیلی اول من نشستم اونقدری که از این خنده های رفیقم تو آینه مثلا میترسیدم، از این مربی در خیابون هم مربی نمیترسیدم، گفتم گاف ندم. خب بعد جامون عوض شد، اون رفیقم اومد نشست باشه فرمان، اونم همینطوره، اونم همین احساسو داشت. من فقط منتظر این اشتباه کنه بخندم. این مربی بهش گفت دور بزن، مثلا سر یک چهارراهی تو خیابون بود، بعد اون موقع خیابون خلوت، این شروع کرد دور زدن، فرمونو کامل چرخوند، بعد همینطور منتظر بود که بگه مثلا بس دیگه. ماشین 3 دور خودش چرخید. خب اینا عقربه ساعت منتظر مربی بود. مربی میگه تا کی میخوای بچرخی؟ خب همینطور تو ماشین میچرخید. بعد حالا نکته جالب اینه که چند سال بعد این میدونه، بعد ما دوتا با هم شوخی میکردیم، مطمئن بودیم که نه از اون راننده در میاد نه از من.
متاسفانه چند سال بعد شنیدم که با ماشین چپ کرد. آه ولی اولین چیزی که اومد تو ذهنم همون دور زدن بود. آخه نچرخینا خب. ولی آره زیادم بله. نچرخید. منتظر مربی نباش، بالاخره اون جایی که باید به چرخه دیگه تمامش کنی تمام کن. عجب. آره خیلی روزای باحالی بود و واقعا من موفقیت‌های کتاب مهرداد جان رو که میدیدم تو این مدت واقعا لذت بخش بود. اول از اون مسابقه خندوانه بود که کتاب آبنبات هلدار اومد و بعد خیلی محبوب شد. البته اینم من گفتم ببینید فقط اون مسابقه نیست، چون تو اون مسابقه بالای 30 تا اینا کتاب معرفی شد، یه دونه که نبود که یه سری کتاب بود. یعنی بعدش شد 10 تا. یعنی قبلش فکر می‌کنم 30-40 تا بوده. آره ده مدام کتاب معرفی کردن. یعنی میخوام بگم این تعداد کتابی که معرفی شد و خب چیز بود، کتاب خودش جون داشت که تونست به هر حال اینقدر بکشه بالا. اینجوری نیست که مثلا حالا هر کی کتاب دیگه رو معرفی می‌کردیم این اتفاق میافتاد. ببین اینا جزء شانس هاست. خب یه جا مثلا یه شانسی بهت رو میکنه و اون شانس اگر بگیره به قول تو باید چیزش هم داشته باشه. بله اون جنمش هم باید باشه. آره بعد جواب میده. بله ولی اگر صرفاً بر پایه شانس باشه نه دیگه، مثل این حبابه که میته همش که نمیشه شانس بیاری. آره. اینم همیشه نکته بد شانسی نیست. آره. شانس و بد شانسی همیشه هستن. آره. ولی وقتی تلاش میکنی تعداد شانساتو افزایش میدی. دقیقاً. و چون تلاش کردی اگه یه دونهشون بگیره بقیه هم با خودش میکشه. دقیقاً درسته و واقعا آره میگم من توی این مدت کیف میکنم. آخرین فیلمی که دیدم و واقعا کیف کردم اینو بگم و اینجا با دوستان خداحافظی بکنیم. 18 دقیقه فقط این شد. اون آخرین چیزی که دیدم که حالا براتون میذارم دوستان فیلمش رو، توی نمایشگاه کتاب یک صف چند صد متری ایجاد شده بود که آقا مهرداد جشن امضای کتابشون بود و من واقعا دیدم خیلی کیف کردم. اصلا این چیزا رو میبینم یه حال خوبی، مخصوصا دور که شده یه مقدار حالم خیلی بیشتر خوب میشه. این چیزا رو میبینم. اینم شاید برای بچه‌هایی که مثلا توی شهرستان یا احساس میکنن که دیده نمیشن. خب میخوام اینو بهشون بگم که ببینید من خودم ساکن شهرستانم و نویسنده محفلی یا سفارش نویس یا سلبریتی اینا هیچ کدوم نبودن. بله درست. و اگر صف تشکیل شده بود برای کتابم صرفا برای خود کتاب من بوده. یعنی من اگه 3 متر اونورتر از قرفه میایستادم کسی منو نمیشناخت. بله کتابمو میشناختم. دقیقاً درست. میخوام بگم که وقتی تلاش میکنید بالاخره خود کار دیده میشه. حتی اگر تصور کنید که در یک جزیره دور افتاده فقط دارید خودتون و خودتون دارید کار میکنید، احساس میکنید کسی نمیبینه، نه بالاخره یه روز کار شما دیده میشه. 100%. مداومت داشته باشید. 100%. ایشالله یک روزی هم بالاخره اون شانس هایی که به هر حال با آدم رو میکنه در کنار بدشانسی ها همراهش میشه. مثلا یه نفری که میتونه کتابی رو یا اثر از شما رو به بقیه بیشتر معرفی کنه، رو میکنه به اثر شما و اون موقع بوم کارتون صدا میکنه. دقیقاً درسته. خب حالا ما اول با دوستان یه خداحافظی بکنیم. من فیلمو میذارم براتون، فیلم جشن امضا رو میذارم، یه چند تا عکس کتاب‌های مهرداد جان رو میگذارم. حالا بعدها توی شرایطی شاید یه ذره از کتابو بخونیم، بالاخره این کارا رو میکنم. ولی فعلا ازتون خداحافظی کنم، صحبت کنیم ببینیم چطوره. خیلی وقت ندیدمش، حالا فرصت هستش. دوستان ازتون خداحافظی میکنم. ولی خوب شد اون حالت سلفی گرفتیم. آره اینجوری دوتا مونم نه هستیم. اون برمیگردونن. من واقعا نمیدونم به کدوم که از اون سوراخ‌ها باید نگاه کنم. برای فیلم میگیرن یه 3-4 تا کدومشه. هیچ وقت اون نمیشه. سوراخ زیاد داره. آره نمیشه نمیدونم کدومه. این خوبه. آخرش هم نفهمیدم. ولی این سوراخو باید نگاه کنیم. خدا نگهدار دوستان. خداحافظ.